دوستان عزیزم سلام. امشب اومدیم به پارک آب آتش، یکی از جاهای دیدنی تهران و مناسب برای گشت و گذار شبانه. تو این ویدیو هم مثل خیلی دیگه از ویدیوها دخترم آرتمیس همراه من و شماست. قبل از اون که بریم ادامه ویدیو رو ببینیم لطفا کانال رو لایک و سابسکرایب کنید تا ما رو گم نکنید. اینجا گذر گردشگری که تو غرفه‌های متفاوت سوغات و صنایع دستی شهرهای متفاوت رو به فروش میرسونه. بعد از گذر گردشگری غرفه‌های متفاوتی وجود داره که تو اونها هم غذاهای خیابانی سرو میشه و شما میتونید پس از گشت و گذارتون بعد از اون که خسته شدید اونجا هم غذا میل کنید. اگه همراهتون هم فرزند خردسال یا کودکی هم دارید هیچ نگران نباشید. اینجا یک شهربازی کوچیک هستش که برای بچه ها بسیار سرگرمی‌های متفاوتی داره. اینجا غرفه مربوط به شهر زنجانه. جالب بدونید که چاقو یکی از مهمترین سوغاتی‌های شهر زنجانه. بفرمایید سوغات کرمان با بطاطس بفرمایید با بطاطس کرمان تست کنید. آرتمیس بیا. سوغات کرمان با بطاطس پوتره. تست بفرمایید. اگر نمیدونید قوتو چیه، قوتو یک میان وعده خیلی خوشمزه و مقویه که از آجیل و دونه های روغنی تشکیل میشه که اونا رو با همدیگه قاطی و آسیاب میکنه و به شکل یک پوت در میاد. تو گذرگاه گردشگری تو زمانهای متفاوت جشنواره‌های گوناگونی تشکیل میشه. الان هم که ما اومدیم اینجا جشنواره گل و گلاب که با هم دیگه جلوتر میریم و این جشنواره رو از نزدیک میبینیم. انجیر چند؟ درصد به خاطر اینکه این شیرینیش بیشتره. آره شکر زیاد شربت چی هست؟ این هم سوهانه، سوغاتی معروف و خوشمزه شهر قم. خراب نکنه. میدونی وقتی خیلی حرکت به احترام میکنه چی میشه؟ چه رونمایی کرده؟ تو خالت نمیاد؟
ای راست میگی بزن زمین اون ویژهش داره جو کور داره ادرا جیبه رو قشنگه نه خوشم چی بابا؟ آرتمیس چیه؟ میخوای بری بازی کنی؟ بودو ارشد بیا بریم اینجا برای اینجا بشه بودو بگی بودو بگی نشه بیجا زیاده Much later. بریم دوباره بیا این قسمت هم مربوط به غرفه‌های غذاهای خیابونی هست که قبلا بهتون توضیح دادم. کجا میخوای بری بابا؟ کجا؟ سوار این بشی؟ آره بابا باش بریم از اونجا بیام پیلاش اونوره
من خانم دیگه اهلش بودن نورش کم عرق هل میخوای؟ عرق هل هم داری؟ قیمتش چقدره؟ این گلاب 160 نعنا 70 هل 140 این هل گلاب بود هل چنده؟ هل 140 اینم بخور نعنا ممتازه نه دو آتیشی فقط گلاب دو آتیشی داره نعنا اینا یکی میگه دو آتیشی دروغ میگه ولی کیفیتشون بالاه یعنی ببین شما تو دیگ به جای 10 کیلو 15 کیلو نعنا که عطاری میگیره بالای 60 کیلو بریزی همچین نعنایی بشه 4 برابر غلظت میره بالاتر نعنا معمولی رو لطف کنم نعناش کنم اولی گلاب خانم گلاب تست میزنی آقا کجا بریم؟ بخوای بازی بریم بازی بریم دختر خانم داره سمت اینو اشاره میکنه یعنی بهش نیاز عمل به این سوار متاسفانه خیلی از وسایل بازی که اینجاست برای کودکان زیر 3 سال نیست و تنها وسیله بازی که آرتمیس تونست بازی بکنه همین وسیله است. از اینکه ما رو تا اینجای ویدیو همراهی کردید ازتون ممنونم و امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید.